بسم الله الرحمن الرحیم. امید از که همتان خوب و صحتمند باشید. در درس‌های گذشته اگر کس مشکل داره میتونن سوال کنین و اگر نه ما درس خود پیش میبریم. خب مشکل که نیست. ما شما روز اخیر فکر کنم که می لاگین لاگ اوت خوانده بودیم، سشن منیجمنت کرده بودیم و گفته بودیم که چطور یک یوزر لاگین میشه و سشن خود کریت میکنه و پاسورد هشینگ هم انجام داده بودیم. یوزر رجیستریشن این کارا شده بود. در عموم اگر ببینیم با اتنتیکیشن مکمل کرد اپریشن در پروسیجرال PHP کت MySQL RDBMS ما شما کار کردیم و یاد گرفتیم که در بوتسترپ هم داخل بوده. با استفاده از این افکت ها و گرید سیستم و مدل ها و بٹن های بوتسترپ ما شما کرد اپریشن در پروسیجرال PHP انجام دادیم و همچنان یوزر منیجمنت و لاگین and لاگ اوت سشن منیجمنت همونجا انجام دادیم. حال نوبت بر از این میرسه که چطور ما شما اسینکرونیسلی یک ریکارد لود میکنیم توسط اجاکس. اجاکس کال ها نهایت مفید می باشند در این رقم وب اپلیکیشن ها. تا هنوز اگر شما متوجه هستین هر آپریشنی که ما شما انجام میتیم آپریشن با استفاده از یک HTTP ریکوست انجام میشه که سبب میشه که با هر آپریشن مکمل پیج ما ریلود میشه، یعنی که ما از یک پیج به دیگر پیج PHP ریدایرکت میشیم، از یک راوت به دیگر راوت ریدایرکت میشیم و سبب میشه که با هر آپریشن پیج ما ریلود شود که اگر در پیج ما کدام یوزر دیتا باشه او با خاطر که پیج یک بار به سرور ریکوست میکنه و از اونجا به بعد کل پیج باید ریفرش یا ریدایرکت کنیم، کانتنت ما لاس میشه، دیتا ما لاس میشه. به این خاطر در این رقم وب اپلیکیشن های خصوصا در MIS سیستم ها باز ما شما میخوایم که تنها یک جایی که ما شما میخوایم ریلود کنیم یک پورشن پیج باید ریلود شود، نه که کل پیج ما شما ریلود کنیم و اگر یوزر کانتنت، یوزر کانفیگریشن، یوزر دیتا در یک بخش پیج باشه و یوزر نمیخواه که کانتنت شرکتی ریلود شدن، ریفرش شدن و پریوی استیت خود فراموش کنه و پریوی استیت خود از بین ببره و پیج از سر برش دور شود. با این دلیل باز اجاکس با درد ما میخوره که اسینکرونیسلی یک پورشن پیج ما را کدش که با انترکشن میکنیم او سبب نمیشه که کلی سشن ما، کلی براوزر ما، کلی داکومنت ما ریلود شو و ریفرش شو و یوزر کانتنت خود از دست بده. با این دلیل باز ما از اجاکس استفاده میکنیم. اجاکس چی است؟ اجاکس در ذات خود a collection of technologies است. اینجا یک کمی مسکنسپشن وجود داره که اجاکس اگر نیم نفر کدام فریمورک فکر میکنه یا کدام زبان فکر میکنه او اصلا این رقم نیست. اجاکس مجموعاً collection of some technologies است، collection of some techniques است، یعنی از همین چیزای موجوده‌ای که ما شما داریم از همین استفاده کرده ما شما این کار کرده میتونیم. And that is possible using the asynchronous JavaScript in XML as its name states. AJAX stands for asynchronous JavaScript and XML. یعنی ما اینجا از همون جاوا اسکریپت استفاده میکنیم و از XML استفاده میکنیم تا که asynchronously in the background به سرور ریکوست کنیم in the background دیتا ما هم پاس شوه هم دیتا را ریتریو کنیم و سبب نشه که ما شما بار بار پیج خود که هر انتراکشن با اپلیکیشن خود، که هر انتراکشن با پراجکت خود پیج خود ریلود کنیم و یوزر استیت، یوزر کانتنت، یوزر کانفیگریشن دیتا که ریلود شدن التر شوه از بین بره و یوزر باز با یک سرگردانی مواجه شوه. به این خاطر ما شما از این تکنیک اجاکس استفاده میکنیم برای از که دینامیک پیج های ما زیاد انتراکتیو باشن و یوزر باید کم سرگردان شوه. یعنی
اگر در این قسم یک اپلیکیشن سعی کنین، اگر ما یک ریکارد نو اد میکنم، احیانا شما شاید دیده باشین وقتی که شما ریکارد اد میکنین در کلان فرما جایی که شما شاید برای پاسپورت یا تذکره یا یک بورس اپلای میکنین، اونجا بسیار دور و دراز فرم می باشه. در اون قسم فرم اگر این رقم ابتدایی شما کار کرده باشین، مثلا اینجا نیم انتر کرده باشین و یا ایج انتر کرده باشین، همین رقم فرم فیل کرده باشین as if this one آلی اگر ما شما سابمیت بٹن پرس میکنیم میفهمیم که تا هنوز ما کاری که کردیم او اسنکرونیس نیست، یعنی که او مستقیم ریکوست ما با یک سرور پیج میره، کل فرم اوجا سابمیت میشه، اوجا دیساید میشه که whether we are good to go or not. اگر احیانا دیتابیس لیول کانسترینت یا PHP لیول ولیدیشن یا کود کدام مشکل یا اینترنت انترپشن هر چیز کی باشه، ما پس که اینجا میاییم پس دیتای خدا به دست نمیاریم. برای از اینکه این پیج مکمل اوجا میره، از اوجا پس ریدایرکت میشه و پیج باید ریلود شه. پیج که ریلود میشه اگر یک کلان فرم باشه، ما مجبور میشیم که از سری رپورت کنیم. This is the big issue with not using AJAX and not using asynchronous calls. این رقم اگر شما مثلا ده دقیقه را مصرف کرده باشین تا که یک فرم منظم پر کنین و یک معمولی اشتباه یا اینترنت ضعیفی یا دیگه گپ اگر شما پیج نورمال روان میکنین، پس که برای تو ریسپانس میں هیچ چیز هیچ دیتای تان دی فرم ماندنی نمی باشه، کلش از دست میتین. برای از اینکه اونجا پیج ریلود میشه. پیج ریلود اینی مشکل هم داره و دیگه بیشتر انتراکشن اکسپیرینس یوزر هم یک کمی ضعیف میکنه. یعنی یوزر اکسپیرینس که ما روزم گفته بودم همی است. یوزر انترفیس خوی شد که فرم ما چقدر خوب معلوم میشه. یوزر انترفیسی شد که ما که فرم سابمیت میکنم، پس ما با کدام چالش ها و مشکلات مواجه میشم چقدر با آسانی میتونم که فرم خودم روان کنم یا پس با پریویس استیت خود پس برگردم و با already enter دیتای خود چطور کار کنم، نه که کل دیتای ما به هر ریکوست لاس میشه یا سکسسفول میشه یا نمیشه و باید منتظر شم تا که پیج ریلود شوه. به خاطر جلوگیری از این کارا ما شما از اجکس کال استفاده میکنیم. قسمی که بیشتر گفتم کدام چیزی نو نیست، همون جاوا اسکریپتی که شما پیش یاد داشتین همون است. با یک مختلف لایبرری ها شاید استفاده کنین. کس مستقیم از اجکس سیرین استفاده میکنه، کس از جاوا اسکریپت جکویری استفاده میکنه برای از اینکه اجکس کال صورت بگیره. ما که پیشتر گفتم it is a collection of techniques and collection of technologies تا که synchronously ما دیتای خود send and receive کنیم، transmit and retrieve کنیم. به این خاطر ما شما از اجکس استفاده میکنیم. So this is a very advantageous thing and dynamic applications and web applications where we can send our request to a server with behind the scenes in the background data ما request ما در background behind the scenes transmit میشه، سرور رو پروسس میکنه و پس برای ما توسط یک جاوا اسکریپت کال ریترنش میکنه و ما کنتنت خود به دست میاریم. and this is how it works که در این صورت براوزر اصلا ریفرش نمیشه، کل پیج ما ریلود نمیشه. ما فقط با بخشی که میخوایم انتراکشن داشته باشیم با مو بخش انتراکشن کرده کار خود پیش میبریم. So that is the biggest advantage of the AJAX. AJAX is based on the internet standards. ایره شما باز در پشتش خوانده میتونین که کدام اینترنت استاندارد ها رو تعقیب میکنه. ما که پیشتر گفتم چیزی نو نیست، همون XML HTTP request ها رو میکنه to exchange asynchronous really data with the server. یعنی اگر ما شما نورمال HTTP request میکنیم او پیج ریلود میکنه، اگر XML HTTP request میکنیم یا asynchronous request میکنه. دیگه کارهای ما که جاوا اسکریپت است، همون کارهای دام مانیپولیشن است به اصطلاح که ما شما که یک پورشن پیج independently میخوایم هندل کنیم. برای شما میفهمین که جاوا اسکریپت DOM structure داره and AJAX follows that same DOM structure. چون که ما بیشتر گفتم اگر از خود جاوا اسکریپت یا jQuery استفاده میکنین then you have to manipulate the DOM CSS و XML استفاده میکنه. So these are the standards and how it got famous AJAX که گوگل سجست بیشتر فیمس شد در 2005. یعنی گوگل سجست رو شما دیدین، اگر شما گوگل میارین و یک چیز نوشته میکنین for
example if I say Google for example اینجا اگر شما اینجا نوشته میگم let's say که اگر ما بگویم که AJAX میبینید ما که هر کی را اینجا پرس میکنم با هر کی پرس ما مکمل گوگل پیج ریفرش نمیشه، پیج ریلود نمیشه، بلکه اینجا ما شما چی میکنیم هر بار که کی را پرس میکنیم این سجستشن باکس ها رو میبینیم این بیسد آن تایپینگ برای ما سجست میشه که فقط امی پورشن کتی کی پرس ریلود میشه دیس آر کال گوگل سجست. مثلا اگر ما بگویم که AJAX jQuery example میبینین هر بار که من نوشته کده میرم ای برای من یک different suggestion based on my previous topic نشان میده و ای اگر شما بخشی که ریلود میشه با هر بار ای دیتا از مختلف سرورها میاد از گوگل سرچ انجن می یعنی هر بار ریکوست به سرور میشه با هر کی پرس ما ولی جا که میبینین مکمل پیج موقتی کی پرس ما ریلود نمیشه یک گپ دوم پریویس دیتا ما را از دست نمیتم یعنی چیزی که ما پریویس نوشته کرده باشم کتی کی پرس ما اگر پیج ریلود شو میفهمی که از بین میره. دوم و سومی که پرفورمنس سپید شما میبینین که چون پیج مکمل ریلود نمیشه بلکه یک تاینی اماونت اف دیتا را به سرور ریکوست میبره و از اون طرف شاید یک لیمیت اف دیتا را بیاره به این خاطر پرفورمنس هم بیشتر میشه. به این خاطر ما شما میتونیم به این ترتیب از AJAX استفاده کرده وب اپلیکیشن خود و وب پورتال خود بیشتر دینامیک اینتراکتیو بیست یوزر اکسپیرینس and fast کنیم which is a relevant thing. So that is why and that is how we can use AJAX. حالا اگر ما پیشتر گپ نزنیم و مستقیم AJAX استفاده چطور میکنیم چندین راه استفاده از AJAX وجود داره چندین متدای پریبلد وجود داره که برای ما شما نمی اسینکرونیس کال ها را و دیتا را تنظیم میکنه ولی از کلگی که ساده تر و شما که توی کتش بلد هستید با استفاده از لایبرری jQuery شما میتونین که AJAX کالایتان تنظیم کنین. اگر شما همیشه در بخش PHP آمدین و در PHP AJAX دیدین هم یک تعداد کارها را اینجا انجام دادن که شما ای را دیده میتونین و اگر در jQuery آمدین و در بخش jQuery AJAX دیدین اینجا هم بعضی از فانکشن های load and get and post AJAX براتون گفته که شما از اینجا میتونین تعقیب کنین و ببینین که چی رقم سنکرونیسلی ما شما AJAX کال کرده میتونین. اینجا که شما میبینین اینجا زیر یک بٹن کرده but you can do it anyways. اگر ما شما بیم با پراجکت خود و بخوایم که اینجا AJAX کالای خود تنظیم کنیم یا تانوز ما که کارا را کردیم با هر ریکوست ما پیج ریلود که میشه میخوایم میره تبدیل کنیم با یک AJAX کال و این دیتا ما از AJAX کال ریتریو شوه اسینکرونیس ریتریو شوه و پیج ریلود نشه با این خاطر همی پراجکت خود تغییر میتیم برای از اینکه اینترفیس بوتسترپش در جایش این چیزایش کار نداریم همین مدل برای انزرشن کار است همین تیبل برای شو کردن کار است همین بٹن ها برای اپدیت و دیلیت کار هستند PHP کد هم در جایش یعنی جایی که ما شما کویری را جور میکنیم و فرم دیتاش کلیک میکنیم و کوریش با جایش میمانه فقط فرقش دقیقه است که ما شما متد خود تغییر میدیم شیوه طریقه کار خود یعنی اگر ما اگر نیو ریکارد میگم فرضاً اینجا اگر ما بگیم که زمان گل و اینجا عمرش بگیم مثلا 50 میل اینجا هابیش فور ایگزامپل اینجا هم یک عکس انتخاب کرده بگیم let's say this one and then if I just add an address مثلا اگر بگیم کابل سی حالا اگر من سابمیت بٹن میکنم این مدل بوتسترپ در جایش درست است برای دیتا کلکشن برای فارم اینتراکشن کد PHP درست است به خاطر از اینکه فارم دیتا را کلیک کنه کویری را جور کنه MySQL اندرسکور کانکت و MySQL اندرسکور کویری را رن کنه و برای ما کویری ریزلت کنه فقط شیوه بردن از این دیتا از اینجا تا با مو پیج اسکریپت ما اینی یک کمی تفاوت میکنه ولی سعی کنیم اگر سابمیت بٹن را پرس میکنم شما پیج ببینین کل پیج ریفرش شد و با ریفرش کردن پیج ما هم مدل از دست دادیم هم اینجا کانتنتی که بود او را از دست دادیم هم اگر مشکل باشه پس به او رفتن هم میتونیم و این پیج ریلود کردن این کل ریکاردا را اثر ریلود کردن سینکرونیسلی ای هم از خود یک پرفورمنس و لود لیتنسی داره که او چیزها را ما شما حالی میخوایم که افاید کنیم یعنی در همین فرم فقط چیزی که میخوایم حالی تغییر بدیم ای است که ما شما از این فرم دیتا را که سابمیت میکنیم میفهمیم به چی طریقه سابمیت میکنیم در کدام جای هستیم در 14 اد مدل هستیم
در این 14 اد مدل میبین وقتی که سابمیت بٹن کلیک میشه ای بالای فارم تگ خود اکشن میگیره و در فارم تگ ما شما بالای 14 script.php پیج اکشن گرفته. حالا چیزی که میخوایم اوایل کنیم این است که ما مثلا نمیخوایم که اکشن بالای ازو بگیره. یعنی ما میخوایم که وقتی که سابمیت بٹن کلیک میشه این کال باید توسط جکویری هندل شوه و این سابمیت بٹن سبب نشه که اینجا اکشن بالای از این فارم گرفته شوه. برای ما چندین راه داریم. قسمی که شما جکویری و جاوا اسکریپت را خواندین برای داتا مانیپولیشن، برای ایونت هندلینگ و کل راهایش شما میفهمین. هر راه که برایتان مناسب معلوم میشد از او شما استفاده کرده میتونید. ما من حیث تست یک ابتدایی را ایجا خوش میکنم که زیاد کد نباشه ولی کار ما انجام شد تا که کمی کدش بلد شوین و اگر جکویری و جاوا اسکریپت از یاد کس رفته باشه که او هم برشان کمی ریوایز شود. حالا خب میفهمین که تایپ بٹن اگر سابمیت بوده باشه در او صورت حتما پیج کجا میره؟ پیج با اکشن بالای فارم تگ میگیره و بالای فارم تگ اکشن گرفتن سبب میشه که این پیج مکمل ریکوست HTTP را به دیگه پیج بکنه و پیج ما ریلود شود. به این خاطر گرچه این میتونه سابمیت بوده باشه و ما بیهیویری از این از طریق جاوا اسکریپت پریونت کنیم، پریونت دیفالت، ولی اگر ابتدایی حالی کار کنیم ما فقط این را از بجای سابمیت تبدیل میکنم به بٹن و ویلیو از این را میمانم مثلا برای از که ما از کود پریونت دیفالت بچ شویم و کار ابتدایی کنیم. به این خاطری کار کنیم. مثلا از بجای زیاده میگم submit now see. اگر این ما سیو کنم و بیاین پیج ریفرش کنیم، حالا اگر ما میگم که در last record ما 10 است، اگر ما میگم add new for example اینجا یک ریکارد اگر ما گفته باشیم و بگویم که سابمیت، اینجا ببینین که هیچ جای اکشن نمیگیره برای که در فرم مال سابمیت بٹن نیست. حالا ما همون دیفالت ایونت سابمیت بٹن اوورراید کردیم و دیگه این فرم با فرم تگ یعنی با اکشن اتریبیوت فرم تگ سابمیت نمیکنه بلکه همینجا یک نورمال سیمپل سابمیت بٹن کریت شده. اگر خواسته باشم که حالی سابمیت بٹن اما خود ما کنترل کنیم، یک ایونت از این توسط جکویری و جاوا اسکریپت هندل کنیم، میفهم که اول باید این تارگت کنیم و برای تارگت کردن از این از طریق دام آسان ترین راهی است که ما برای یک آیدی بدم. مثلا برای آیدی میتونم btn submit آیدی از این باشه و حالی اینجا آمده در جایی که بوتسترپ لینک کردیم. این خوب مدل است، در اینجا میتونیم بکنیم ولی خوب جایی است که در اینی جای در آخر بادی اگر متوجه باشین ما تیار بوتسترپ که لینک کردیم جکویری هم لینک شده است. اگر اینجا بیاییم و بخوایم که یک جکویری کال انجام بدیم با اینجا یک اسکریپت تگ نوشته میکنیم و در داخل اسکریپت تگ let's say $document dot ready فانکشن کال میکنیم و در اینجا میخوایم که وقتی که داکومنت ردی شد این فانکشن کال شد. این را میفهمیم نی بیسیک استراکچری جکویری ماست. اگر برای تستی یک الرت کال کنیم تا که ببینیم که این valid است یا نیست. مثلا ما اینجا میگم hello, just save it and when we refresh the page we should see the hello. It means that jQuery call is successful and the syntax is known. حالا کاری که میخوایم بکنیم است که ما یک کلیک ایونت از این بٹن خدا اینجا هندل کنم. btn submit که جور کردیم اینجا اولی را تارگت میکنیم، میگیم که id btn submit dot click. وقتی که سر از این بٹن کلیک میشه چی کار انجام شود؟ ایرا میفهمین که ما شما که ایونت هندلینگ میکنیم در جاوا اسکریپت و جکویری مختلف راهایش وجود داره. بٹ قسمی که پیشتر گفتم برای که کود ما مختصرتر باشه ما ابتدایی ترین سینتکس استفاده میکنیم. مثلا میگم که کلیک یک ایونت است که وقتی که بالای این بٹن کلیک میشه که تارگت کردیم یک فانکشن رن شود و فانکشنی که رن میکنیم anonymous فانکشن باشه اینجا هر چیزی که بخوایم زیر کلیک از رن میشه. مثلا حالا اگر من یک alert نوشته کنم so I'll just say alert
I am clicked. Now save it and refresh. Now see وقتی که ما سر بutton submit click میکنم so we are getting this event I'm clicked. ولی وقتی که سر بटन سابمیت کلیک میشه ما میخوایم که این فارم تارگت شوه و دیتایش گراب شوه همیجا و ما و شما بعداً اکشنی که میخوایم سرش پرفارم کنیم که دیتا را میخوایم روان کنیم فردر بیشتر. برای از اینکه ما شما این سابمیت بیهیویر از این بटन گرفتیم ولی اتوماتیکلی کل فرما با یک پیج سابمیت نمیکنه. این کار حالی باید توسط یک اجکس کال صورت بگیره. با این دلیل حالی فارم دیتا را که ما شما اینجا میخوایم زیر بटन کلیک هندل کنیم اولی فرما باید یک مخصوص آیدی بدیم. So I'll just get here جایی که فرم تگ ماست. Okay, there it is. اینجا برای آمده ما یک آیدی میتونم. So I'll just say ID is equal to مثلا برایش میگم که باشه FRM student FRM add std ای آیدی فرم ما باشه. حالا این متد این اکشن این انک تایپ هیچ چیز نیاز نیست. برای اینکه کل کارا را پیشتر از این فرم تگی ورداشته که ریکوست روان میکرد حالی چیزا را ما از طریق اجکس کال هندل میکنیم. باشه نباشه مهم به خاطر نیست که بटन ما بیا زود تایپش سابمیت نیست و بटन که تایپش سابمیت نباشه بالای فرم اکشن نمیگیره. بالای فرم که اکشن نگیره متد و انک تایپ و ایکولی اتریبیوت ایجا فضول میمانند. حالا میخوایم که اینی فرم تارگت کرده وقتی که سر بटन کلیک میشه الرت نمیخوایم نشان بدیم بلکه فرم که تارگت کردیم دیتا را زو کلیک کنیم و اون دیتا را یک وریبل پرتیم. مثلا اینجا من نوشته میکنم وریبل فرم دیتا FRM دیتا مساوی میشه با اول فرم خود تارگت میکنیم. فرم که تارگت میکنین توسط جکوری میفهمین که سنتکسش هست $sign for the jQuery and then ID of the form FRM add std form نام ماست. ولی از این که فرم دیتا را کلیک میکنیم مختلف راست یا ای است که ما شما سیریالایز کنیم. سیریالایز کل فرمکتی فیلدایش برای ما جمع میکنه یا ما بگیم که سیریالایز اره مانند یک اره برای ما جمع میکنه یا میتونیم که بگویم که ما یک فرم دیتا آبجکت جور کنیم که اینجا تیار در جاوا اسکریپت برای یک تایپ وجود داره فرم دیتا آبجکت جور میشه. یا هم ما شما میتونیم که با استفاده از یک فیلد دیتا را کلیک کنیم و برداریم. با استفاده از یک فیلد یعنی که اینجا در فرم ما شما اگر این تکست فیلد داریم توسط ولیو اتریبیوت از این تکست فیلد ولیوش داریم یعنی بگیم که مثلا txt name dot value txt age dot value با مو ترتیب txt gender که اینجا باز چک باید شود توسط جاوا اسکریپت که if this is selected and if this is selected با مو ترتیب از یک هر یکی از این. برای اینکه از individual data collection و از این جنجال ما شما بیغم باشیم ما شما میتونیم یا سیریالایز کنیم در صورتی که فقط فرم ما بیسیک الیمنت ها را داشته باشه تکست فیلد این آل در دو صورت سیریالایز میتونه بیشتر خوب کار کنه. ولی در این قسم فرم جایی که ما مولتیپل الیمنت ها داریم یعنی که ایمیج فیلد هم اینجا وجود داره رادیو بटन اند چک باکسز اند دراپ داون سی رقم فیلد ها وجود داره باز خوب که هندل میشه توسط فرم دیتا آبجکت هندل. یعنی ما میتونیم که اینجا بگیم که ما یک نیو فرم دیتا آبجکت هم میخوایم از این جور کنیم. so I'll just call form دیتا یک تایپ است اینجا با می شکل که از با می شکل باید نوشته شود فرم دیتا. اگر سپل مستیک بود باز کار نمیکنه. برای این فرم دیتا اگر ما شما یک فرم پاس میکنیم این آبجکت از او فرم مانند فرم دیتا جور کرده برای ما شما ریترنش میکنه. so now see we have a variable form data which stores the value as a form data object from where from this element from this selected item. برای گرچه based on id select شده نیاز نیست but you can pass the index as well as if this
یعنی که اگر مولتیپل فارمز باشن فرست فارمی که کتی از یادی سلکت میشه بیسد آن this index او را سلکت کرده برای ما شما ریترنش کنه. We can either do it without this برای از که اید یونیک می باشه ای سینتکس کتی class name or tag name استفاده میشه. But for now you can just for safekeeping based on the syntax that I have used, I mostly use this syntax. باشه اگر پسانتر پاسش کردیم then we will see که whether it works or not. برای از که ما شما چک کنیم که فارم برای ما ریترن میکنه نمیکنه I'll just console it. So I'll say console dot log and let me see what do we have in the FRM data. Now save it, refresh the page, and now if I go to submit مثلا اگه اینجا ما شما یک چیز نوشته کنیم for example this one. Now if I go to the console اگه اینجا submit کلیک میکنیم you can see form data برای ما چی کرد یک form data object جور کرد و در داخل ازی که شما میاین شما دیده میتونین که ما شما اینجا چی چیزها را داریم. Let me just keep going. Where do we have get all we have property جایی که ما شما کلی ولیوهای ازیرم دیده میتونیم. If you can just keep going there are multiple properties of this form data in multiple methods. مرزی که یک object form data type جور کرد and if you just keep going on you might find the items that we have just entered. بچیم که در کجا در داخلش رفت. But anyhow what I'm trying to show you is that this way you can create a form data and you can return it. خب بیشتر کلان object است. You can see that this way we can select target a form and we can return the data of the form here. Now the only thing is وقتی که ما شما ایجا آمدیم و فارم دیتا آبجکت جور کردیم و میبینیم که برای ما فارم دیتا را ریترن میکنه. Now instead of showing this what we want to do we want to send this form to a specific page where we can grab the data from this form and we can insert it in our database. حالی اصلی کار ما شروع میشه که عبارت از AJAX کال است. یعنی تا هنوز ما فقط چی کردیم فارم بٹن ایونت کریٹ کردیم و در داخل ایونت فارم دیتا آبجکت ساخته از فارمی که میخوایم دیتا را گراب کنیم توسط نیو فارم دیتا ای را فارم کرده و روانش کردیم در یک وریبل استورش کردیم. Now the thing that we want to do is که ما شما ایجا AJAX کال انجام داده ای دیتا را به یک پیج روان کنیم و اوجا استور شود. That's it. برای از اینکه ما شما اسینکرونیس AJAX کال کنیم در جکویری برش سینتکس وجود داره $.ajax. This function will call an asynchronous AJAX call و در داخل از یال ما شما different properties داریم که او را باید ست کنیم. $.ajax یک AJAX کال از طریق جکویری است و وقتی کار میکنه وقتی که ما شما جکویری را لینک کرده باشیم. اگر لینک نکردیم it won't work. Now in $.ajax what we want to do is there are multiple properties, multiple arguments, settings, we can say settings of AJAX that we can do. First thing and foremost thing is we need to specify the URL using URL property, URL attribute. در URL ما شما با جایی که میخوایم ریکوست روان کنیم اسینکرونیسلی ادرسی از جای باید بدیم. یعنی حالی ما شما ای ریکارد که استور کرده بودیم در 14 script.php دی فایل استورش کردیم. So in this page we need to send our data to this page. حالی ادرسی از را باید که ایجا در URLش بدیم. There are multiple ways we can pass this address. او را شما already میفهمین اگر میخواین دینامیک شو but ما static پاسش میکنیم. 14th script.php ادرسی از این پیج ماست. And if you want to be precise then copy relative path and then paste it here. میتونه رقم full path هم باشه but we just need the relative path as if this. So now this way we can specify our URL. بعد از این کاما و بعد از این دوم پراپرتی که ما شما میتیم عبارت از
تایپ است. یعنی دیتایی که سند میکنیم روان میکنیم برزی پیج با کدام تایپ میخواین که روان کنین. یعنی the method that you need to specify. You can specify get, you can specify put, you can specify delete, or you can specify the post method. یعنی حالی خب ما فرم دیتا روان میکنیم so we definitely want to post that data. Next دیتا چی است؟ برای از ما شما دیتا آپشنال اتریبیوت داریم. آپشنال به این معنی اگر یگان نیم اجکس کالتان دیتا را روان میکنه then specify the data. اگر یگان نیم فارمتان دیتا روان نمیکنه then you do not need to specify. یعنی بودم میتونه نه بودم میتونه. حالی چون ما انزرشن انجام میدیم دیتا روان کردن ضرور است then we can specify the data. حالی دیتا را ما شما ورداشته دی ویریبل فارم دیتا انداختیم so I'll just call it frm data. و اگر دیتا تان دی فرم نبوده باشه و اندیویدوال یک ولیو سلیکت کرده روان میکنین then به حیث یک آبجکت میتونین که کی ولیو ایجا روان کنین. But since we have the data in frm data then we can just call it form data. That is it. تو ایجا ای دیتا آپشنال بود. URL و تایپ در هر اجکس کال باید باشه. دیتا رو که روان کردیم باز بخاطر سپورت دیتا بعضی از پراپرتی ها آپشنال می باشن اگر نظر به کیفیت دیتا تان. اگر دیتا تان سیمپل 1 2 3 ویریبل باشن then that is enough. We do not need anything. فقط یک بخش ایجا داریم به نام سکسس و یک بخش داریم به نام ایرر. یعنی که اگر اجکس کال انجام میشه و سکسس میشه و کدام مشکل نداره then in that case what should be returned. ایجا با شما میتونین که یک فانکشن کال کنین. اگر از طرف دیتا براتون میاد then you can just show the data. اگر نمیاد you can ignore it and then whatever you wish you can do it here. یعنی در صورت ازی که اجکس کال سکسس شوه هر چیز که دی فانکشن بخواین کال کرده میتونین. با مو ترتیب اگر ایرر بود باز یک بخش ایرر هم داریم. اگر در صورتی که دیتا ایرر بته باز یک فانکشن کال کرده میتونین. but these are optional. ضرور نیست که کلی از یارا داشته باشیم. سوسی مثلا من میگم اگر سکسس بود در اون صورت برای ما برای هنوز در کنسول یک لاگ بگویا و هر چیز که در دیتاست یا که ما میگیم که بگویا دن یعنی قدر تا که ما را تریس کرده بتانیم. ولی با که پیشتر گفتم یعنی قدر یک اجکس کال ما کفایت میکنه. ولی اگر ما اینجا فارم دیتا را انتخاب کردیم یعنی که و فارم ما در داخلش عکس ها هم داره باز there are multiple other properties that we need to provide. یعنی آلی ما شما مجبور هستیم که دیتای پراپرتی انک تایپ پاس کنیم. برای ازی کنتنت تایپ ضرور است که ما شما بگیم کنتنت تایپ and the value should be false for that. ای کل پراپرتی ها در هر صورت ضرور نیست. ای فقط در صورتی که کمپلکس فرم ها باشه و ما شما دیتا را من حیث یک فرم دیتا روان میکنیم تا که انک تایپ از را سپورت کنه و مولتیپل فرم HTML فرم دیتا لیول اپریشن ها را سپورت کنه به خاطر یا ضرور است. مثلا آره ما میگیم که عکس فرم ما عکس هم داره so I'll say enc type برای ازی که حالی enc type از فرم تگ نمیگیره از اینجا باید ما بگویم multipart form data. This spell should be correct به خاطر ما از اینجا اسپل میگیرم. enc type all ایجا نمیور داره so we have to specify the enc type our in a ajax call multipart slash form dash data and after that یک property دیگه که ما شما process data را فالس کنیم so I'll just say process data and that should be false by that. So this way we can send a form data to a script page using asynchronous JavaScript call. These are optional. اگر شما یک سیمپل کال میکنید پس را ما میکنیم پس را برای ریکارد ریتریو کردن یا برای ریکارد دلیت کردن سیمپل کال میشه جایی که رقم یک کمپلکس فرم ما سابمیت نمیکنیم که هم عکس داشته باشه و هم ما یک objective form data را پاس کنیم. برای زو باز these are optional you can ignore them but for our case قسمی که ما یک complex form داریم we need to specify these properties. So this way as you can see کلیک ایونت هندل شد. در داخل کلیک ایونت فارم ما من حیث یک فارم دیتا آبجکت جور شد. دیگه اجکس کال که میکنیم با 14 script.php دیتا روان میکنیم با متد پوست فارم دیتا روان میکنیم. to support the form data we need these three properties و وقتی که سکسس شد یعنی که دیتا پراپر رن شد then we need to show the
this success message, this success function needs to be run. این قدر کار است. حالا اگر این را سیو کنین و شما سابمیت بٹن را کلیک میکنین، اتوماتیکلی زیر سابمیت بٹن تان without form reload request میره با 14script.php پیج که در 14script.php پیج باز شما میتونین که اینجا همو کارهایی که سابق انجام دادین همو رو انجام بدین. برای اینکه کانکشن ما تغییر نخورده، کانکشن در جایش درست است. اینجا دیتا را که ما شما گت میکنیم با مو طریقه پوستش میکنیم، یعنی ریتریوش میکنیم، به خاطر که ما از همو فارمی که پیش از طریق اکشن سابمیت میشد، از همو فارم آلی ما شما دیتا را سابمیت میکنیم با همو نام هایش، کلی متدش همو رقم باشه، همو رقم ارر هم سپورت میکنه، همو رقم عکس هم برای ما ترانسمیت میکنه، این تایپش هم سیت کردیم، عکس اپلود هم میشه، کویری اینسرت هم میشه. این کلی چیزا در جای خودش درست است. فقط به این قدر تفاوت که آل ما میخوایم که وقتی که کویری سکسسفول رن شد، ما نمیخوایم که ما را به این هیدر ریدایرکت کنه. برای اینکه پیش در نورمال HTTP ریکوست کنترل می آمد در این پیج، از این پیج باید پس ریدایرکت به اون پیج می شد که پیج ریلود به وجود می آمد. حالا از باجه از این ما شما میتونیم که سمپل یک تکست ایکو کنیم. مثلا حالا اگر ما اینجا بگویم که وقتی که سکسسفولی انجام شدی با ما بگویم که inserted، و اگر نشد ما مثلا میخوایم بگویم که not inserted. این رقم ما شمالی را استور کرده میکنیم. Now just save it and let's see if we have done the things properly. اینو دو پرابلم ها که در کنسول میان، ای به خاطر ازی که ایجا کتی دو ریکارد فایل لود کرده نمیتونه. از او خاطر اگر ما از این دو ریکارد بگذاریم then we will not see those errors. و دیگه بعد از اینکه شما اجکس کال میکنین، معمولا ایررایتان در کنسول براتون میاد. برای اینکه دیتا ما از طریق جاوا اسکریپت هندل میشه و از طریق جاوا اسکریپت که هندل میشه، jQuery جاوا اسکریپت problems are shown in here in this console. این کنسول هم اینجا باز مانده، کوشش میکنیم که یک ریکارد استور کنیم. مثلا اینجا من ریکارد ذخیره میکنم از شیلا، ایجش میگیم 20، جندر فیمیل باشه و هابیز، and then if I have to choose a picture مثلا برای ازی میگیم ادرس باشه کابل. Now see, if the AJAX call is successful, we need to see done in here. If not, we do not need to see anything. Now if I press submit, we have a problem. And if you want to see what the problem is, $.ajax is not a function. It is not defined. یعنی ما شما jQuery را proper link نکردیم. So what we need to do, we need to link the jQuery. Link the jQuery from somewhere. jQuery AJAX support آلی کار داریم و jQuery AJAX support I don't know where it is. برای اینکه او jQuery را که ما شما لود داریم او کتی bootstrap است و او AJAX support از او را نداره. There is a specific CDN جایی که jQuery AJAX support ای داشته می باشه. I'll just search it. jQuery AJAX CDN. jQuery AJAX CDN. And let me grab it from here. Yeah, I think this one will work. Okay, this is the jQuery CDN. This is alright. So I'll just copy this one and take it to the 14th page. jQuery CDN imos uja jQuery CDN am paste mekonیم. So I'll paste it here, save it, save, and now if we get back and reload the page, برای که changes که در CDN آوردیم او باید اینجا بیاید. Now if I have to say Sheila and then 20 and then female, hobbies, a picture and some address, مثلا Kabul, submit. You can see we are seeing done. And if I go to my database, refresh, and if we get here last record agar bibinim, then we have the record of Sheila, 20, female, Afghan, pick, and all the things that I have just entered.
but as you can see in here data store شد page reload نشد data ما loss نشد. you can see Sheila is still there, age is still there. یعنی که ای خو ما به خاطر استور کردن انداختم و ای باید ریست شود در صورت. ولی در صورتایی که شما نمیخواین که با یک دیتابیس اینتراکشن تان با یک پیج ریدایرکت تان براوزر تان ریلود شو و دیتا تان نیویگیت شو و ریست شو ای کارا انجام نمیشه. and record that you wish مثلا اگر خواسته باشین با می شیلا دیگر ریکارد جور کنین previous دیتا تان است مثلا ای باشه شیلا جان و ای باشه مثلا 25 ایکول سلکشن در جایش فقط عکسش هم اگر میخواین امو باشه یا متفاوت میخواین then you can just add AFG with it. With these minimal changes you can see if you say submit. All right, see if you just say submit then you will see another done. And if you get back here and reload your page you can see you will see another record with very minimal changes. You can see that. حالا اگر بیاین و پیجتان ریفرش کنین you will see your changes here. اینجا متوجه که هستین به خاطر ازی که من دو ریکارد بگیرم باز مجبور بودم که پیج ریفرش کنم. برای ازی که اینجا ما شما به خاطر لود کردن از این تیبل ما از اجکس استفاده نکردیم که اتوماتیکلی ریکارد without page reload بیاد. ما شما در داخل 14.php پیج کویری را رن میکنیم و برای ازی که کویری از سر رن شو و نو ریکارد ها را بگیره مجبور هستیم که پیج ریفرش. We can do that using Ajax as well. در عموم شما این مفکوری Ajax که دیدین یعنی که without page reload اگر میخواین که کنتنت تان دیتابیس اینتراکشن تان داشته باشین به سرور ریکوست کنین not only insert update delete any type of request به سرور در بکگراند asynchronously ریکوست کنین و without page reload برای تان اپریشن انجام شود then this is the simple way of doing it just using this Ajax call. اینی اجکس کال برای ما شما این کار انجام میده and this is very important in MIS systems. در این رقم پورتال ها MIS سیستم ها که هر اپریشن ما شما پیج ریلود و پیج ریدایرکت اصلا نمیخوایم. So I hope you have gotten the idea. ما خو مسلسل گپ زده رایستم هیچ برای شما وقت ندادم. If you have any problem any doubt then let me know. No problem. اگر متوجه بوده باشین کار مقدر سخت نیست ولی گرچه نو است و من مطمئن هستم که پیش شما این کار نکردین با او خاطر سرش کمی زیاد پافشاری میکنم. کارهای ما کلش همو است. اینجا اگر بخش پیچ پی رو ببینین هیچ چیز اینجا تغییر ندادیم. این همون لاجیک است که فارم دیتا را کلیک میکنه انسرت میکنه فقط پیج ریدایرکت پریونت کردیم و اگر اینجا بیاین فقط در بخش مدل خود نورمال اکشن ایونت تریگر نکردیم ولی توسط جکویری ما شما ایونت هندل کرده اجکس کال انجام دادیم. دیگه این پارامترها را یا از طریق اکشن فارم تگ می دادیم یا از طریق اجکس URL properties میتیم. in both the cases we are getting it. حالا اگر مثلا خواسته باشم که اینجا در صورتی که فارم سکسسفولی لود شود ما در کنسول دانه نمیخوایم این برای تست بود ما مثلا میخوایم که همون فارم ریست شود و دیتا لود شود. دیتا لود کردن خو خیر بعدن میکنیم ولی فارم ریست کنیم. برای زوری مثلا ما میخوایم که اینجا باز فارم رو تارگت کنیم توسط آیدیش this is the form control V و میخوایم که اینجا تریگر شود trigger and then we want to trigger the reset یعنی که automatically reset functionality از این فارم تریگر کنیم این فارم ما reset میشه. یک گپ. دوم گپ ما شما سکسس مسیجی که داشتیم سکسس مسیج که پیشی رقم هندل میکردیم که گفتیم یک کمی مشکلات هم از خود داشت یعنی سوال مسیج هایی که ما کی بودن ولی نیاز بر ازی نیست که ما سکسس مسیج ها را از طریق گتی را هندل کنیم. ما از خود سکسس پورشن داریم یعنی میتونم این سکسس مسیج از ما کات کنم یا کاپیش کنین یا کاتش کنین. so I'll just cut it. برای ازی که پیج ریلود نمیشه و پیج که ریلود نمیشه برای ازی سکسس مسیج نمیه. سکسس مسیج که نمیه ای بیفایده است. so I'll just cut it and now اینجا بیایم و در جایی که سکسس پورشن ماست وقتی که فارم تریگر شد در اون صورت میخوایم که اینی سوال مسیج هم برای ما اینجا رن کنه و سکسس مسیج ما شما در همین بخش دیده بتانیم whatever message that we have. Now save it and now refresh it. Now see add new student مثلا اینجا ما میگم که گل ولی و اینجا میگم عمر
اینجا مثلا these are the hobbies and if this is an image and this is an address. Now see submit. I'm getting the success message and the form is automatically resetted. اگر نمیخواین ریست کنین نکنین برای اینکه دیتا تان لاس نشه، مگر اگر میخواین ریست شود این form trigger reset will do the job. همین رقم اگر دیتا را میخواین استفاده کنین، مثلا اینجا میتونین در تایتل success your work has saved از بجای از این میخوایم که your record has inserted یا your record has و باز از این میخوایم که چیزی که از دیتا آمده او را برای ما اینجا concatenate کنه. So I'll just put a plus and then paste the data. Now save it and reload it. Now let me see. اگر حالا بگویم که مثلا نصرت و 50 15 مثلا از اینجا ما شما یک پیکچر انتخاب کنید and then if I say submit then see your record has inserted. این inserted از کجا آمد؟ از این بخش جایی که ما شما ایکو کردیم inserted. ما شما میتونیم از این طرف یک جیسن آبجکت روان کنیم و در دیتا ما جیسن باشه، ولی اینجا فقط ما ایکو inserted کردیم. هر چیز که از اینجا ایکو کنم یعنی با ریکوستی که برای میای ای پس در بخش سکسسش چیزی که ایکو کردیم او رو روان میکنه، او را ما اینجا استفاده کرده میتونم. So this way you can have a very smooth and dynamic application without page reloads and with further more control. بیشتر ما بخش validation و گپا مشکل داشتیم. حالا اینجا میتونیم که فرم دیتا را پیش ازی که به اجکس کال روان کنیم بخش جاوا اسکریپت است. همینجا validate فانکشن را کال کرده را validate کنین و بعد از او روانش کنین. در صورت success یک کار انجام شود و در صورت failure دیگه کار انجام شود. You can do all that. فرضاً اگر میخواین که فرم مدل اتوماتیکلی هاید شود then in here وقتی که مدل ریست شد میتونین که مدل کال کرده و هایدش کنین یا کلوزش کنین، تریگر کلوز سرش کال کنین یا هایدش کنین. You can do all that. ولی کل کنترل در خود کلاینت ساید است و براوزر ساید ما اسینکرونسلی فقط برای سرور ساید دیتا روان میکنیم پروسس کرده، پس کنترل با کلاینت ساید به دست میاریم. So this way you can have even further more control over it. دوم کاری است که ما شما چطور بتانیم که اسینکرونسلی تیبل لود کنیم، یعنی برای هر ریکاردی که من انسرت میکنم بازم مجبور بشم که پیج ریفرش کنم که تیبل ما ریلود شود. ببینید اینجا اگر بخوایم که هم اسینکرونس ریلود شود با انسرت کردن ریکارد خودش اینجا کار شود then we can have an asynchronous AJAX get request for that in order to get this data. اگر سرتان اضافه نمیشه من این تیبل هم ریتریو میکنم، ولی اگر نمیتونین پیش برده و میخواین امیرا پرکتس کنین باز پیش نمیرم. هر رقم که با شما مفید است. Let me know. I want to hear from you.